موضوع قصه امروز قصه دختری به اسم آیداست. دختری که توی خانواده‌ای بزرگ شده بود که محبت، احترام و همدلی فقط یه حرف نبود، بخشی از نگاهشون به زندگی و رابطه با آدم‌ها بود. از بچگی یاد گرفته بود آدم‌ها رو با دل باز دوست داشته باشه، برای رابطه ها ارزش قائل بشه و وقتی کسی رو دوست داره توی دوستی باهاش کم نذاره. آیدا از اون آدم‌هایی بود که وقتی کسی رو دوست داشت واقعا از ته دل دوستش داشت، براش وقت میذاشت، هوای حالش رو داشت و اگر جایی لازم بود برای حفظ یک رابطه کوتاه بیاد، معمولاً اولین کسی بود که کوتاه میومد. برای ادامه تحصیل به یکی از کشورهای اروپایی رفت. تا قبل از مهاجرت هیچ وقت فکر نکرده بود همین ویژگی هایی که همیشه بخشی از شخصیت خودش میدونست یه روز ممکنه خودش رو خسته و زخمی کنه. خب مهاجرت آسون نیست. خانوادت کنارت نیستن، دوستای قدیمیت نیستن، محیط جدیده، دانشگاه جدیده، آدم‌ها جدیدن و تو باید تقریباً همه چیز رو از صفر بسازی. مهاجرت یعنی آدم‌های زندگیت هنوز همونقدر نزدیک دلت باشن، اما اونقدر دور از دستت که گاهی وسط قشنگترین لحظه ها یه دفعه دلت براشون بلرزه و اشک بیاد توی چشمات. آیدا اونجا با 2 دختر دیگه همخونه شد. اوایل همه چی خیلی خوب بود، با هم غذا میخوردن، بیرون میرفتن، حرف میزدن، میخندیدن و چون آیدا توی کشور غریب تنها بود، کم کم این 2 براش فقط همخونه نبودن. بهشون وابسته شده بود و واقعا دلش نمیخواست این دوستی رو از دست بده. اما کم کم یه چیزهایی شروع شد، نه اتفاقهای خیلی بزرگ، چیزهای ریزی که وقتی مدام تکرار میشن دیگه نمیشه ندیدشون. مثلا اگر یه لباس قشنگی میپوشید یه کنایه‌ای میشنید. اگر جایی بیشتر به چشم میومد رفتارها عوض میشد. اگر از یه موفقیت توی دانشگاه حرف میزد، همیشه اون خوشحالی رو که آدم از یه دوست انتظار داره نمیدید. آیدا به جای اینکه از خودش بپرسه چرا اونا اینطوری رفتار میکنن، شروع میکرد خودش رو تغییر دادن. یکی از همخونه‌هاش نامزد داشت و گاهی نامزدش میومد خونه پیششون. اون وقتها آیدا بیشتر از همیشه حواسش به خودش بود. سعی میکرد لباس خیلی خاص یا چشمگیری نپوشه، آرایش نکنه و خیلی ساده بگیره. از طرفی خودش رو با درس و کار مشغول میکرد و سعی میکرد خیلی توی جمع اون 2 نباشه تا بتونن چند ساعتی رو راحت کنار هم باشن و فضای خصوصی تری رو برای خودشون داشته باشن. همه این کارها رو از روی ملاحظه انجام میداد، چون واقعا دلش نمیخواست حضورش باعث دلخوری یا احساس کمبود کسی بشه. اما هر چقدر خودش رو کمرنگتر میکرد، مشکل کمرنگتر نمیشد. فقط موضوع عوض میشد. یه روز صبح آیدا با یکی از همخونه‌هاش داشت میرفت به یه کافه که با هم یه چایی بخورن. همون موقع نامزد اون یکی همخونش هم اونجا بود. وقتی فهمید این 2 دارن میرن کافه، گفت میشه منم باهاتون بیام؟ آیدا و دوستش هم گفتن آره چرا که نه، اگه دوست داری بیا. 3 رفتن کافه. وسط صحبت‌ها حرف همون دختر پیش اومد که نامزدش همراهشون بود و اون پسر شروع کرد به گلایه از نامزدش. آیدا همونجا خیلی محترمانه جلوشون رو گرفت. برای آیدا مهم نبود حرفهایی که اون پسر میزد درست بود یا نه.
برای اون اصل ماجرا این بود که دوستش اونجا حضور نداشت و نمیخواست پشت سرش وارد چنین بحثی بشه. برای آیدا دوستی حرمت داشت. حرمت یک دوست جایی سنجیده میشه که خودش نیست و تو هنوز مراقب نام و دلش هستی. شاید اون روز برای آیدا فقط یه اتفاق ساده بود، ولی بعدها همون چند دقیقه توی اون کافه معنای خیلی بیشتری براش پیدا کرد. مدتی بعد آیدا با پسری به اسم نیما آشنا شد که توی یک کشور دیگه‌ای زندگی می‌کرد. نیما هر چند وقت یک بار برای دیدن آیدا می اومد و هر بار که همدیگر رو می دیدن رابطه‌شون بیشتر جلو می رفت و کم کم جدی‌تر و صمیمی‌تر می شد. چون نیما از یک کشور دیگه می اومد و شاید یه هفته یا 10 روز فرصت داشتن که با هم باشن، معمولاً به یه هتل یا ویلا یا جایی رو می رفتن که دور از همخونه‌های آیدا بودن و اون چند روز رو با هم می گذروندن. آیدا هم واقعاً نمیخواست مزاحم همخونه‌هاش بشه. ولی همین موضوع هم تبدیل شد به یه مسئله تازه. دوستاش میگفتن چرا هیچ وقت نیما رو نمیاری پیش ما؟ چرا نمیخوای ما باهاش آشنا بشیم؟ چرا ما رو از رابطتون دور نگه میدارین؟ و باز آیدا شروع میکرد به توضیح دادن. میگفت نمیخوام مزاحمتون بشم، نیما از یک کشور دیگه میاد و فرصت خیلی کمی داریم که همدیگر رو ببینیم، ولی در هر توضیحی که میداد انگار باز یه برداشت تازه ازش میشد. تا اینکه رابطه آیدا و نیما به نامزدی رسید. اینجا دیگه واقعا انتظار داشت دوستاش که این همه مدت کنارش بودن از ته دل براش خوشحالی کنن. اما وقتی خبر نامزدیشون رو فهمیدن، نه از اون شوقی که آدم از یه دوست نزدیک انتظار داره خبری بود، نه از یه تبریک گرم و صمیمی. برعکس رفتارها سرتر شد، کنایه ها بیشتر شد و باز هم آیدا خودش رو عقب کشید. کمتر درباره نیما حرف میزد، کمتر از برنامه‌های آیندهشون میگفت و حتی خوشحالیش رو هم کمتر نشون میداد که مبادا حال اونها رو خراب کنه. تا اینکه کارهای رفتنش انجام شد و قرار بود که به کشوری که نیما زندگی میکرد مهاجرت کنه تا اونجا با هم زندگی مشترکشون رو آغاز کنن. اما درست همون روزها حرفهایی شنید که براش خیلی سنگین بود. بهش گفتن تو آدم دورویی هستی، خیلی چیزها رو از ما پنهان کردی و تو آدم موذی هستی. اصلا اشتباه کردیم که با تو دوست شدی. آیدا خیلی دلش شکست. درست همونجا بود که اون صبح کافه رو دوباره توی ذهنش زنده کرد. یادش افتاد روزی که دوستش حتی اونجا نبود، اجازه نداده بود نامزدش پشت سرش حرف بزنه. دوستش حتی هیچ وقت نفهمیده بود آیدا اون روز از حرمتش دفاع کرده بود و حالا همون آدم‌ها خیلی راحت روبروش ایستاده بودن و چیزهایی رو به شخصیتش نسبت میدادن که آیدا خودش رو توی اون حرفها نمی شناخت. وفاداری تو تضمین وفاداری دیگران نیست، فقط نشون میده خودت چجور آدمی هستی. آیدا اشتباه نکرده بود که حرمت دوستاش رو نگه داشته بود. اون فقط دوستی رو با وسعت قلب خودش سنجیده بود. نمیدونست همه دلها گنجایش اون همه محبت رو ندارن. مدتها بعد از اون اتفاق آیدا هنوز از خودش میپرسید چطور آدم‌هایی که این همه مدت منو از نزدیک میدیدن تونستن چنین تصوری از من داشته باشن. مگه من چیکار کردم؟ نکنه واقعا اشکال از منه؟
نیاز به اثبات و دفاع به وجود نخواهد آمد اگر خودمان را بشناسیم. در نهایت آدم‌ها هیچگاه قادر به دیدن تصویر درستی از ما نیستند. آنها هیچگاه شما را حتی نزدیک به آنچه هستید نخواهند دید. آیدا رفت. با نیما ازدواج کرد و زندگی مشترکشون رو شروع کردن. اوایل رابطه آیدا با خانواده نیما هم خوب بود، اما کم کم احساس کرد که مادر نیما تغییر رفتار باهاش داده. گاهی باهاش سرد بود، گاهی نادیدش میگرفت و گاهی توی زندگیش دخالت میکرد. آیدا احساس میکرد مادر نیما حضور اون رو به معنی دور شدن پسرش از خودش میبینه و آیدا دوباره همون رفتاری رو کرد که همیشه بلد بود. بیشتر محبت کرد، بیشتر کوتاه، بیشتر تلاش کرد که دوستش داشته باشن. نیما بارها بهش میگفت تو چرا انقدر خودتو اذیت میکنی؟ قرار نیست هر بار که یک نفر با تو مشکل پیدا میکنه اولین کسی که کوتاه میاد تو باش. یه بار هم یه مثال خیلی ساده براش زد. بهش گفت فرض کن 2 تا درخت کنار هم رشد کردن. یکی بلندتر شده و یکی کوتاه‌تر. درخت بلند که نمیتونه هر روز شاخه‌هاشو ببره تا اون یکی احساس کوتاهی نکنه. اگر این کارو بکنه آخرش چیزی از خودش باقی نمیمونه. بعد بهش گفت تو قرار نیست قد خودتو کوتاه‌تر کنی تا بقیه کنار تو بلندتر به نظر برسن. این جمله خیلی توی ذهن آیدا موند، چون وقتی به سالهای قبل نگاه میکرد میدید تقریباً همون کار رو کرده و اگر کسی ازش ناراحت میشد قبل از این که حتی رفتار اون آدم رو بررسی کنه اول خودش رو میذاشت زیر سوال. نیما یه بار بهش گفت احترام گذاشتن به آدم‌ها یعنی تحقیرشون نکنی، نه اینکه برای احترام به اونها خودت رو تحقیر کنی. و شاید یکی از مهمترین چیزهایی که آیدا باید یاد می‌گرفت همین بود. مهربونی وقتی قشنگه که توش خودت رو فراموش نکنی، وگرنه کم کم تبدیل میشه به نادیده گرفتن خودت. قرار نیست چون آدم مهربونی هستی هر رفتاری رو تحمل کنی و بعد تازه خودت رو هم مقصر بدونی. از آدم‌هایی فاصله بگیر که در حضورت مهربونن اما پشت سر چهره دیگه‌ای دارن. از خوبی و صداقت حرف میزنن اما در عمل نشانی از اون نیست. آدم‌ها رو با حرف‌هاشون نسنج، به رفتارهاشون نگاه کن، زیرا شخصیت واقعی هر کسی رو نه اون چه میگه بلکه اون چه انجام میده آشکار میکنه. آیدا کم کم باید یاد میگرفت هر بار که کسی رفتار نامناسبی باهاش میکنه قرار نیست اولش واکنشش این باشه که خودش رو زیر سوال ببره. تو کتاب بیشعوری یه جمله قشنگ هست که میگه بیشعورها هیچ وقت مسئول رفتار خودشون نیستن. همه تقصیرها گردن توست و اینجاست که یاد میگیری مرزت رو مشخص کنی قبل از این که آبرو و آرامشت رو ازت بگیرن. شاید آیدا هم باید خیلی زودتر مرزهاش رو مشخص میکرد، نه برای اینکه مهربونی رو کنار بذاره، نه برای اینکه تبدیل به آدم سردی بشه، برای اینکه بفهمه میتونه مهربون باشه بدون اینکه خودش رو پایین بیاره، میتونه کسی رو دوست داشته باشه بدون اینکه برای نگه داشتنش هر روز یه تیکه از خودش رو حذف کنه.
اگر برای نگه داشتن یه رابطه مجبور شدی مدام از خودت کم کنی، یه روز به خودت میای و میبینی رابطه مونده ولی تو دیگه خودت نیستی. تو مسئول احساس کمبود دیگران نیستی. مسئولی کسی رو تحقیر نکنی، با داشتهات کسی رو آزار ندی، اما قرار نیست برای اینکه دیگران کنار تو احساس بهتری داشته باشن خودت رو کوچیک کنی. آدمی که واقعا دوستت داشته باشه برای خاموش کردن نور تو تلاش نمی‌کنه. جای خودش رو در روشنایی پیدا می‌کنه. شاید مهمترین چیزی که آیدا باید یاد می‌گرفت همین بود. خودت رو کوچیک نکن تا دیگران کنار تو احساس بزرگی کنن. مهربون بمون، محبت کن، حرمت آدم‌ها رو نگه دار. اما یادت نره خودت هم یکی از اون آدم‌هایی هستی که باید حرمتش رو نگه داری. یاد بگیریم که بعد از بی احترامی دیگر با بعضی از آدم‌ها معاشرت نکنیم. نه از روی خشم، نه از روی غرور، بلکه از روی عزت نفس. بعضی از اشتباهات شایسته بخششن، اما بی احترامی و تکرار شدن اون شایسته فاصله است. لازم نیست مدام ارزش خودت رو برای کسایی توضیح بدی که تصمیم گرفتن اون رو نبینن یا نادیده بگیرن. محافظت از آرامشت بی‌ادبی نیست. و گاهی دور شدن از بعضی از آدم‌ها محترمانه ترین و سالم ترین کاری است که می توانی برای خودت انجام دهی.